سلام دوستان، به قسمت دوم دوره آموزشی اندیکاتور RSI خوش اومدید. علیرضا منصوری هستم. توی این قسمت میخوام اندیکاتور RSI رو به صورت تخصصی به شما معرفی کنم و خواهید دید که چقدر توضیحات این دوره آموزشی با توضیحاتی که داخل سایت ها ارائه میدن فرق داره. دوستان، قبل از شروع این قسمت از دوره آموزشی من سایت های زیادی رو گشتم و هیچ کدوم از این سایت ها در مورد RSI این توضیحاتی که من میخوام به شما ارائه بدم رو اصلا توضیح نداده و حتی بهشون اشاره نکرده. در واقع چند خط توضیحات کوتاه در مورد RSI ارائه دادن و اسمشو گذاشتن آموزش اندیکاتور RSI و در ادامه شما خواهید فهمید که چقدر توضیحات این دوره آموزشی با توضیحاتی که داخل سایت ها ارائه میدن فرق میکنه. خب بریم برای آموزش. اگه میخواید نکته برداری کنید لطفاً کاغذ خودکاریاتون نره. قسمت بسیار جذابیه و امیدوارم لذت ببرید از این قسمت. دوستان، این تصویر رو که مشاهده میکنید آقای جان ولز وایلدر هست، زاده سال 1935 میلادی که در سن 85 سالگی در سال 2021 از دنیا میره. ایشون یک مهندس مکانیک آمریکایی بوده که در آینده به یکی از معامله‌گرها و تحلیلگرهای معروف دنیا تبدیل میشه. متاسفانه در 10 سال پایانی عمرشون به بیماری آلزایمر مبتلا بوده و ما یادش رو گرامی میداریم، چرا که ایشون خالق اندیکاتور RSI هستش. و البته اینو بگم که بجز اندیکاتور RSI ایشون چند اندیکاتور دیگه هم ساخته که بسیار کاربردی هستند و اما بحث این دوره آموزشی فقط در مورد RSI هست. دوستان، RSI مخفف Relative Strength Index هستش که یعنی شاخص قدرت نسبی که در ادامه بیشتر در موردش صحبت میکنیم. دوستان، اندیکاتور شاخص قدرت نسبی یا همون اندیکاتور RSI یک اندیکاتور مومنتوم هستش که در تحلیل های تکنیکال از آن برای اندازه‌گیری قدرت یا ضعف حرکات قیمتی استفاده میشه. همچنین سرعت و تغییر حرکات قیمتی یک سهام یا دارایی رو اندازه‌گیری میکنه. تصویری که دارید مشاهده میکنید تصویر اندیکاتور RSI هستش که به صورت نمودار خطی بین دو خط در حال نوسانه. ما کاری به اون مووینگ زرد رنگ نداریم. خط بنفش در واقع موضوع آموزش ماست. پس تصویر RSI همین میشه که براتون اینجا آوردم و احتمالا زیاد اونو دیدید توی سایت هایی که چارت ارائه میدن مثل سایت تریدینگ ویو و به ظاهر یه چیز ساده میاد که چیز خاصی نداره، فقط بالا پایین میشه، اما در ادامه براتون توضیح میدم. دوستان، من در مورد فرمول ریاضی اندیکاتور RSI صحبت نمی کنم، ولی اگه علاقه دارید میتونید داخل گوگل اونو به دست بیارید. دوستان، اندیکاتور RSI که به صورت نمودار خطی برای ما به نمایش در میاد بین مقیاس 0 تا 100 در حال نوسانه. در واقع اگه ما این اندیکاتور رو به صورت یک کانال افقی در نظر بگیریم، کادر بالایی یا آخرین خطی که این بالا وجود داره عدد 100 هستش و خط پایینی عدد 0 هستش و وسط این کانال روی عدد 50 یک میدلاین داریم و یک ناحیه مهم برای ما محسوب میشه. همچنین دو عدد 70 و 30 بسیار بسیار برای ما مهم هستن و در واقع اصل کار اندیکاتور RSI با این دو تا عدده، به این صورت که ناحیه بین 70 تا 100 و ناحیه بین 0 تا 30 ناحیه‌ای محسوب میشه که به ما سیگنال رو صادر میکنه. اگه بخوایم این دو ناحیه رو نامگذاری کنیم، ناحیه بین 70 تا 100 ناحیه خرید اشباع اسم گذاری میشه و ناحیه بین 0 تا 30 ناحیه فروش اشباع اسم گذاری میشه و وقتی که قیمت یک ارز به بالای 70 برسه، یعنی اندیکاتور RSI به بالای 70 برسه، میگیم که قیمت اون ارز به خرید اشباع رسیده و همچنین اگه زیر خط 30 بره
میگیم قیمت اون ارز به فروش اشباع رسیده. خب اگه بخوام به زبون ساده تر بگم که وقتی که RSI به منطقه خرید اشباع یا فروش اشباع میرسه میخواد چه پیامی رو به ما بده، بذارید اینجوری بگم، با مثال بگم براتون. وقتی که قیمت یک ارز RSIش بالای 70 میره، در واقع RSI داره به ما میگه که این ارز، این قیمتی که الان داره معامله میشه بیشتر از ارزش ذاتی این ارزه. خودمونی بگم داره میگه که شما داری زیادی به این ارز بها میدید، الان نباید قیمتش این بالا باشه، هیجانی رشد کرده، پس ما احتیاج داریم که این قیمت رو پایین بیاریم، یه جورایی تخلیه کنیم این انرژی رو. و همچنین وقتی که RSI زیر 30 میره، RSI میخواد به ما بگه که قیمتی که الان داره معامله میشه زیر قیمت ذاتی هستش، ذاتی این ارز هستش و شما دارید زیادی اونو نادیده میگیرید. چجوری بگم بهتون، داره میگه بهش دارید بی توجهی میکنید، باید این قیمت برگرده بالا، برسه اون رنج نرمال خودش، اونجایی که لیاقتشه. دوستان من دارم از این کلمات استفاده میکنم که شما راحت‌تر بفهمید جریان چیه. امیدوارم منظور من رو به خوبی فهمیده باشید. پس وقتی که RSI بالای 70 میره، در واقع داره به ما هشدار میده که این قیمت باید بریزه، اینجا داره خریدهای هیجانی صورت میگیره. و هر وقت که RSI زیر 30 میاد، در واقع داره به ما هشدار میده که این قیمت ها زیادی پایینه برای این ارز و باید رو به بالا بره. در واقع داره فروش بیش از حدی صورت میگیره که نرمال نیستش. خب دوستان تا اینجای کار شما یاد گرفتید که RSI در واقع میخواد چی به ما بگه و نواحی خرید و فروش روی RSI رو شما یاد گرفتید. وقتی که قیمت زیر 30 اومد شما باید به فکر خرید باشید، وقتی که قیمت بالای 70 رفت شما باید به فکر فروش باشید. دوستان یک نکته بسیار مهم که داخل اکثر سایت ها به اون اشاره شده و من قبولش ندارم اینه که همه جا میگن RSI با قیمت همسو هستش، یعنی قیمت بالا بره RSI هم بالا میره، قیمت پایین بیاد RSI هم باش پایین میاد. اما همیشه اینجور نیست. خب اگه شما یک تایم فریم پایین تر برید، در واقع خیلی جاها میبینید که خلاف روند قیمت RSI داره حرکت میکنه، یعنی قیمت داره میره بالا ولی RSI داره میاد پایین و این هیچ کس بهش توجه نمیکنه زیاد. خب ببینید دوستان، من میخوام در مورد RSI دیدتون رو تغییر بدم. خب من میخوام حرکت های موجوار RSI رو فعلا نادیده بگیرید. اجازه بدید این موضوع رو با یک مثال ساده شروع کنم، اینجوری قابل فهمتره. ببینید اگه ناحیه بین 70 تا 100 و ناحیه بین 0 تا 30 رو حالت قفس در نظر بگیریم، دو تا ستون در نظر بگیریم که افقی هستش، خب و RSI رو مثل یک توپ در نظر بگیریم، اینجوری بگم که این توپ به کف میخوره، باید بره بالا به سقف بخوره، دوباره بیاد پایین به کف بخوره، به سقف بخوره و این اصلا ربطی به روند قیمت نداره که اگه مثلا قیمت سعودی بود این RSI باید همش رو به سقف بره و اصلا کف رو نبینه. نه، خیلی جاها قیمت سقف بالاتر میزنه ولی RSI رسیده به کف. خب و میخوام اینو بگم که اگه این ناحیه A باشه، این ناحیه B، وقتی که RSI به ناحیه A میرسه به این ناحیه قول میده، قول مردونه میده، میگه که آقا من به تو قول میدم که الان به سمت میدلاین برم عدد 50 و بعدش به سمت ناحیه B برم. وقتی به این ناحیه میرسه به ناحیه B قول میده که آقا من به سمت میدلاین برم و بعدش به ناحیه A برم. پس RSI مدام بین این دو ناحیه در حال نوسانه و ربطی به جهش قیمت، به روند قیمت نداره. پس دوستان من ازتون میخوام که دید شما به RSI اینجوری باشه که بین دو تا ستون داره مدام نوسان میکنه، یعنی بالا میره پایین میاد و این اصلا ربطی به روند قیمت نداره. قیمت سعودیه داره میره بالا، شما انتظار نداشته باشید که RSI فقط سعودی باشه. نه، خیلی جاها روند سعودی بوده ولی RSI بارها به کف این کانال رسیده. خب
و اگه بخوام دقیق تر اشاره کنم، ازتون میخوام که دیدتون نسبت به RSI مثل امواج رادیویی باشه یا امواج فروسرخ. بذارید عکسشو براتون بیارم. دوستان من میخوام دید شما به RSI دقیقا همچین چیزی باشه. پس لطفا هر وقت اسم RSI اومد این عکس رو به یاد بیارید و شما دنبال این امواج باید بگردید، دنبال روند روی RSI نباشید. خیلی از تحلیلگرا، البته من احترام زیادی براشون قائلم، میان روی RSI ترن لاین میکشن، نمیدونم سطح مشخص میکنن. خب بله اونم کاربردیه، ولی توی سبک من نه. من میخوام هر وقت اسم RSI اومد شما همچین تصویری به ذهنتون بیاد، همچین دیدی به RSI داشته باشید که مدام در حال بالا و پایینه و اصلا کاری به قیمت نداشته باشید. اینم یک شات واقعی از RSI هستش، اگه اشتباه نکنم مال بیت کوین باشه. ببینید گفتم که اصلا ما دنبال پیدا کردن روند روی RSI نیستیم. این قضیه همون توپه هستش. این ناحیه بالا A باشه، A پایین B باشه. ببینید هر وقت این خط به بالا میرسه به این ناحیه قول مردونه میده، میگه آقا من تو رو دیدم، به تو قول میدم به میدلاین برسم. دقت کنید، به میدلاین برسم و بعدش به کف برسم. حالا میرسه به ناحیه B، به ناحیه B همین قول رو میده، میگه آقا من تو رو دیدم، به تو قول میدم در درجه اول، در مرحله اول به میدلاین برسم، بعدش دوباره به ناحیه A برسم. خب حالا به اینجا میرسه میگه بی سلام رسون. و میخوام دید شما اینجوری باشه، میخوام توی مغزتون، توی دیدگاهتون جا بیفته. خب حداقل RSI وقتی که ناحیه بالای 70 رو دید، بدونید بدون شک باید میدلاین رو ببینه. یعنی تا میدلاین پایین میاد، بعدش میاد زیر سی و از سی دوباره میره میدلاین، دوباره میره بالای 70. این یه چرخه هستش که باید اینجوری باشه. خب حالا در مورد اینا هم توضیح بهتون میدم توی بخش واگراهی ها، در مورد این دوتا کف حتما توضیح میدم. پس تا اینجای کار امیدوارم رفتار RSI رو به خوبی فهمیده باشید، یادش گرفته باشید. دوستان من براتون مثال آوردم که راحت تر اینو بفهمید و ببینید این دو تا نمودار کلا اشتباه هستن. از الان اینو بهتون بگم و متاسفانه داخل اکثر آموزش ها همچین چیزی رو دارن آموزش میدن که آقا RSI با قیمت بالا میره، حالا ممکنه اون بالای واگرایی رخ بده و خب این اشتباهه. ببینید قیمت در اینجا روند صعودی داره بالا میره. خب RSI هم داره باهاش بالا میره، ولی اگه یک تایم فریم پایین بیارید، خب این RSI مثل همون طول امواج از فروسرخ یا امواج رادیویی مدام داره اینجوری میکنه، بالا پایین میکنه. خب من میخوام این تصویر رو از ذهنتون پاک کنید، یعنی RSI رو اینجوری نشناسید. میخوام اینجور شناختی روی RSI نداشته باشید. این فقط یک باور اشتباهه، یک دیدگاه اشتباهه. خب اما درستش چیه؟ بریم واسه شکل درست RSI. دوستان این حالت دقیقا همون دیدگاهی هستش که من میخوام نسبت به RSI داشته باشید. یعنی من میخوام RSI رو یک چیز مستقل از قیمت در نظر بگیرید که آقا قیمت یه جا روند نزولی داره، یا مثل تو این عکس قیمت داره روند صعودیشو پیش میره. خب ولی RSI آقا اگه قرار بود با این قیمت صعودی RSI مدام رو بالا بره که اصلا کجا میخواستی سیگنال بگیری؟ باید خیلی صبر میکردی تا به اونجا برسه. خب اما ببینید در ابتدای مسیر خب قیمت بالا رفته، RSI اومده بالا. خب حالا اینجا قیمت یه ذره اصلاح کرده، به نقطه قبلی که نرسیده، روند صعودیه. خب اما RSI به کف رسیده، بعد دوباره اومده بالا، روند صعودی، یه ذره اصلاح کرد. ببینید این بین این دو نقطه چقدر فاصله است. این نقطه تا این نقطه قیمت اصلا جهش داشته. توی این اصلاح کوچیک RSI دوباره به کف رسیده.
و این همون حالت موجواری است که گفتم RSI داره. اصلا ذاتش اینه که بین این دوتا ستون، بین این دوتا خط مدام بالا پایین بشه و اصلا ربطی به روند قیمت نداره. قیمت رنج باشه، صعودی باشه، نزولی باشه، RSI اینه، RSI همینه که هست. خب من در ادامه روی چارت اینو به شما نشون میدم با مثال. دوستان اینجا چارت بیت کوین رو داریم. ببینید اصلا مشخصی که روند صعودیه. مثلا یک کانال صعودی اینجا داریم، قیمت داره بالا میره، سقف‌های بالاتر زده، کف‌های بالاتر زده. اما RSI رو ببینید، RSI اومده سقف، اومده تا نزدیکی کف، سقف، کف، دوباره سقف، کف و این همون حرکت ذاتی RSI هستش. میخوام به این نکته دقت کنید. خب در ابتدای مسیر اینجا فکر کنید، تصور کنید این قیمت اینجا مثلا عدد 10، قیمت از اینجا $10. خب RSI کجاست؟ روی میدلاین، روی عدد 50. در ابتدای کانال صعودی قیمت روی عدد $10، RSI روی عدد 50. حالا اینجا قیمت به $20 رسیده. ببینید یک موج صعودی ایجاد شده، اینجا $10 بود، اینجا الان قیمت به $20 رسیده. خب اما RSI کجاست؟ RSI که توی قیمت $10 روی 50 بود، الان توی قیمت $20 به زیر 30 رسیده. جالب شد نه؟ پس دیدتون رو روی RSI به سمت موجوار بودنش ببرید و اصلا کاری به روند قیمت نداشته باشید. حتی اگه قیمت صعودی باشه، شما باید دیدتون با RSI این باشه که آقا منتظر کف زدن RSI هستم، من منتظرم که RSI پایین بیاد، حتی توی قیمت‌های صعودی. و حالا یک مثال دیگه، ببین دوستان اینجا RSI بالای 30 رفته و قیمت به فرض اینجا $10 دوباره. خب RSI بالای 30 رفته، ببخشید بالای 70 رفته، اشتباه گفتم اولا. RSI بالای 70 رفته، قیمت $10. اما اینجا رو ببینید، مثلا قیمت شده $20، RSI اینجا به سقف نرسیده، به 70 نرسیده و قرار نیست که اگه قیمت سقف‌های بالاتر زد RSI هم حتما با قیمت هم روند هم سو باشه. چیزی که داخل سایت ها دارن آموزش میدن که آقا قیمت سقف بالاتر زد، RSI سقف بالاتر میزنه، با قیمت پیش میره و هر جا اگه یه جا پایین تر اومد سیگنال هستش، واگرایی هستش. ببین من میخوام دیدتون اینجوری باشه دیگه. نمیدونم تونستم مفهوم رو به شما منتقل کنم یا نه، ولی من میخوام کلا RSI رو اینطوری در نظر بگیرید که مدام بین سقف و کف در حال نوسانه و براش مهم نیست که قیمت داره اعداد بالاتری میبینه یا پایینتری میبینه و این بسیار نکته مثبتی هستش و بسیار مهم که باید بهش اهمیت بدید، بهش توجه کنید. دوستان بریم برای آموزش اجرای اندیکاتور RSI روی یک چارت. ابتدا سایت تریدینگ ویو رو باز کنید، آدرسش این بالا هست. در قسمت سرچ نماد اون ارز رو میتونید سرچ کنید، مثلا BTC USDT. چارت اوکیکس رو میاره. این چارت بیت کوین هستش. در این قسمت در بخش indicators RSI رو سرچ کنید. RSI گزینه اول هستش. وقتی که روی این گزینه بزنید میبینید که اندیکاتور RSI روی چارت اجرا شده و این پایین میادش. دوستان داشتم چارت رو بررسی میکردم، به این نکته جالب رسیدم که در اواسط ویدیو به شما گفتم که متاسفانه در بعضی از سایت ها که آموزش میدن یعنی که آقا RSI با قیمت بالا میره و همسو با قیمت هستش. ببینید دوستان اینجا RSI به 88 رسیده تقریبا. خب قیمت داره میره بالا، اصلا قیمت با چشمی طور هم نگاه کنید روند صعودی داره، ببینید داره رشد میکنه. اما RSI رو نگاه کنید یک روند نزولی پیش گرفته. آقا چطوریه که قیمت داره
رشد میکنه، سعودیه، اما RSI از 88 داره میرسه به 30. ببینید کاملا مشخصه و گفتم که من حرف اون سایت ها رو قبول ندارم و یک آموزش اشتباه هستش. و در مورد این نکته جالب هم حتما باهاتون صحبت میکنم توی قسمت های بعدی و بسیار بسیار کاربردی هستش توی تشخیص روند، بسیار برای ما کاربردی هستش که اینجا مثلا RSI 88 بوده اما قیمت داره سقف‌های بالاتر میزنه. خب اینجا RSI باید به سمت 100 میرفت، باید اینجا میترکید، ولی نگاه کنید RSI روند نزولی، قیمت همچنان روند صعودی. و برای همینه که میگم در پایان این دوره آموزشی دید شما به RSI کاملا تغییر میکنه و اصلا چطور بگم سورپرایز میشید دیگه. و اینجا شاید برای شما سوال باشه که قیمت اینجا به این ناحیه رسیده و RSI 88 و قرار شد مثلا RSI به ما بگه که آقا اینجا خرید انباش صورت گرفته، خرید اشباع صورت گرفته و قیمت باید بریزه. اما قیمت یه اصلاح خیلی کوچیک داشته اما RSI داره به 30 میرسه. شاید شما بپرسید که آقا مگه اینجا سقف زده RSI تا 80 رفته، میگه که قیمت پایین بیاد، چرا قیمت تا اینجا نیومده؟ این توضیحات رو توی قسمت اگه اشتباه نکنم پیدا کردن روند توسط RSI فکر کنم قسمت 5 باشه، اونجا کامل بهش میپردازیم که چه چیزی رخ میده. و این نکته رو بگم که همیشه قرار نیست که اگه RSI بالا بود قیمت ریزش کنه. RSI به ما میگه که اینجا باید ترمز قیمت کشیده بشه و استراحت کنه. حالا این استراحت میتونه اصلاح قیمتی باشه یا اصلاح زمانی، که اینجا اصلاح زمانی رخ داده. اصلاح به صورت افقی هستش، به صورت قیمت نزول نمیکنه. خب پس این یک نکته هم یادداشت کنید تا یادم اومد. وقتی که RSI به سقف یا کف میرسه همیشه سیگنال خرید یا فروش نیست و قرار نیست قیمت بعد از اون بریزه یا بره بالا. گاهی ممکنه منظور از مثلا تخلیه قدرت این باشه که قیمت اونجا باید استراحت کنه. حالا این استراحت میتونه قیمتی باشه، اصلاح کنه بیاد پایین، یا اصلاح زمانی باشه، در همون قیمت در همون محدوده در زمان اصلاح کنه. خب دوستان به پایان قسمت دوم این دوره آموزشی رسیدیم. امیدوارم تا اینجای کار براتون مفید بوده باشه، قابل فهم بوده باشه و دیدتون رو نسبت به چارت، به تحلیل و RSI تغییر داده باشه. راستی تا یادم نرفته ازتون میخوام به عنوان مشق شب تکلیف در خونه حتما روی چارت RSI رو اجرا کنید و رفتار اون رو بررسی کنید. ببینید وقتی RSI بالای 70 رفته روی قیمت چه اتفاقی رخ داده، وقتی RSI به زیر 30 رفته قیمت چه واکنشی نشون داده. کلا چیزایی که تو این قسمت یاد گرفتین رو روی چارت دنبالش بگردید. قسمت های بعدی رو در آینده براتون میسازم. لطفا نظرتون رو در مورد این قسمت برام کامنت کنید، خیلی برای من مهمه. کانال یوتیوب من رو سابسکرایب کنید، لایک یادتون نره. حتما به هم بگید که نظرتون در مورد این ویدیو چی بوده. تا قسمت بعدی فعلا خدا نگهدار.